بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. در درس هفتم ما در بخش صفت‌ها داخل شده بودیم. انشاءالله در درس امروز ما قسم دوم صفت‌ها رو میخوانیم که صفت‌های غیر متضاد میباشند. در درس قبلی من الکی برای شما این خریطه رو نشان داده بودم که چطور صفت‌ها به دو قسم تقسیم میشوند. اول به صفت‌های لازمه و بعداً به صفت‌های عارضه. صفت‌های لازمه همه وقت یعنی جزئی ترکیبی همون حرف‌ها میباشند، همه وقت با حرف پیوسته میباشند. اگر صفت لازمه رو از حرف جدا کرده شود، خود حرف همون حرف نمیماند. من مثالی حرفی طا و تا رو داده بودم که اگر از حرف طا صفت استعلا و صفت اطباق رو اگر حذف کرده شود، طا دیگر نمیماند، تا می شود یا تا می شود، اما این حرف طا نیست. پس صفت لازمه همه وقت با حرف پیوسته هست، چسبیده هست. هیچ وقت یعنی از خود ذات و ترکیب همون حرف می باشد، هیچ وقت او رو یعنی جدا کرده نمی شود. و حرف و صفت عارضه صفتی است که از سبب عارض، از سبب بیرونی به حرف داخل می شود، اما خودی حرف بعضی وقت احیانا آن صفت رو می داشته باشد و بعضی وقت نمی داشته باشد، که مثلا صفتی غنه رو من برای شما پیش کرده بودم، یا اینکه صفتی تدقیق و تفخیم، اخفاء و غیره. و در درس قبلی ما در بخش صفت لازمه داخل شده بودیم و صفت‌های متضاده رو خوانده بودیم. اکنون در این درس امروزه به صفت‌های غیر متضاده داخل می‌شویم. صفت‌های غیر متضاده هم یکی از بخشی صفت‌های لازمه میباشد، صفت‌های دائمی. حالا که من این رو فهمانده بودم، اگر کسی نمیفهمد درس قبلی رو باید شما گوش کنید که قسم یکم صفات بود. اکنون صفت‌های غیر متضاده چی رو گفته می‌شود؟ این صفت‌ها نیز لازمه هستند، یعنی ناممکن هست که حرفی دارای یکی از این صفات باشد و به این صفت پیدا شود. به این صفت حرف خودش به وجود آمده نمیتواند، اما این صفات ضد ندارند و تنها به بعض حرف‌های عربی، حرف‌های الفبای عربی دخل دارند، یعنی که به ضد هستند، مقابل ندارند. وقتی که من گفته بودم که صفت‌های متضاده مقابل دارند، اما غیر متضاده مقابل ندارند، که این 7 صفات میباشند: الصفیر، التکریر، اللین، التفشی، الانحراف، القلقله، الاستطاله. فرق میکنیم از صفت الصفیر. در معنای لغوی صفیر یا صداشوی می باشد، یا به تاجیکی بعضی وقت ما میگیم اشتاق زدن. وقتی که اشتاق میزنیم چی میشود؟ یک صدای خیلی تیز از مابین دهان ما خارج می شود. گویا که بعضی وقت در کتاب‌های تجویدی این خیلی فهمانده می شود که لغتاً به این معنا اشاره می کند و همین معنای لغویش هم به معنای اصطلاحیش رابطه دارد. از جهت معنای اصطلاحی هنگام تلفظی حرف‌هایی که حرف‌های صفیر هستند، صدای صفیر برآمده شنیده می شود از سببی گذرگاهی تنگ، از سببی که گذرگاهش تنگ هست، از سببی گذرگاهی تنگ. پس وقتی که ما این حرف‌ها را در حالت ساکن بودن آنها تلفظ می‌کنیم چی می‌شود؟ از یک صدای پیدا می‌شود در مابین دهان ما. مابین، اگر من دقیق‌تر بگویم، از مابین دو دندان‌های بالا و پایان، یا مخصوص‌تر از مابین دو دندان‌های بالا و پایان، وقتی که یک صدای خیلی تیز خارج می‌شود، از سببی که ما دهان خود را گویا می‌پوشانیم یا اینکه دندان‌ها را به هم دیگر نزدیک می‌کنیم، از سببی که گذرگاهش خیلی تنگ هست، یک صدای خیلی تیز را ایجاد می‌کند. و در کتاب‌هایی که درجه بالاتر هستند، فرق بین صفیرهای این سه حرف رو نیز بیان می‌کنند، اما به این درجه همین قدر کافی هست. یعنی که ما نباید فقط با صفت همس اینها رو تلفظ کنیم که گویا این گونه شود. چون که اگر من همین سین رو به جای بگویم من صفت همس رو در این جاری کردم، اما صفت صفیر رو جاری نکردم و از این سبب چی شد؟ سین نماند. سین رو من ث کردم. همین خیلی هم اگر ز به حرف ز من صفیر ندیم، گویا که ز قریب مانند می شود به سین یا اینکه به ث.
یا خیلی کم صدایش شنیده می شود و از این سبب هست که باید این صفت تطبیق کرده شود. ادامه می دهیم به صفت قلقله. در معنای لغوی صدای بازگشت یا اکو دارد. اکو و صدای بازگشت یک معنی دارد. اگر اکو را نفهمیدید، صدای بازگشت بعضی وقتی که در یک اتاق خالی، یک حجره خالی وقتی که داخل می شود، در آنجا دیوال هست، یعنی اگر یکم شی در داخل همون اتاق نباشد، خالی نباشد، پرده نباشد، چی بشود؟ وقتی که انسان در همون حجره وقتی که گپ میزند، صدای خودش را میشنود، گویا صدایش برمیگردد. از این سبب هست که همین صدای بازگشت رو ما چی میگوییم؟ قلقله، از جهت لغویش. دوم نکته این است که وقتی که این حرفا تلفظ میشوند، یعنی از جهت اصطلاحی وقتی که این حرفا تلفظ میشوند، در حالت ساکنه بودن صدا به نظر میرسید که گویا مثل صدای الهی برمیگردد. همین چیزی که من الان فهمیدم همان چیز رو در نظر داریم. الکی زیادی شما با صفت قلقله یعنی چی هستید آشنا هستید. این صفت در 5 حرف زیرین موجود است: قاف، طا، با، جیم، دال، یا اینکه مجموعه آنها را قطب جد گفته می شود. این عباره را اگر حفظ کنید تمامی حرفها رو حفظ خواهید کرد. اکنون در صفت قلقله مراتب هست، مرتبه ها هست. بعضی وقت قلقله زیادتر کرده می شود، قوی تر کرده می شود، بعضی وقت ضعیفتر. پس 3 مرتبه دارد وابسته به قوت و توانایی تلفظ اون. مرتبه یکم قوی ترین مرتبه هنگامی وقف کردن در حرف مشدد از حرفهای قلقله که این مثالی یکم رو من برای شما پیش کردم در اینجا. وقتی که البته این قلقله فقط در آن وقت کرده می شود که حرفهای قلقله ساکنه باشند. پس وقتی که حرف قلقله در آخر می آید مشدده باشد، البته که باید در آنجا وقف کرده شود و سبب وقف ساکن می گردد، حرف دومی مشدد. خب پس از این سبب در اینجا باید از همه قوی ترین درجه قلقله کرده شود. حق و تب الحج اشد. خب اکنون دوم درجه کدامش هست؟ قوی، هنگامی وقف کردن در حرفی ساکنه از حرفهای قلقله که این دوم خط رو نظر کنید، مثال ها در اینجا هست. پس ما داریم حرفهای قلقله در آخری همین مثال ها، آنها ساکنه هستند اما مشدده نیستند. بعضی کتاب های تجوید این دو قسم رو، این دو مرتبه رو یک مرتبه حساب میکنن که این هم اونقدر یعنی اختلافی بزرگی نیست. همین خودی کتابی التجوید المصور هم همین گونه پیش کرده است، اما یک کمی حرفی مشدده باید قوی تر باشد، چون در آنجا گویا که 2 حرف هست. پس کمی ما یعنی وقت میدهیم برای حرف یکم و کمی برای حرف دوم. نه اینکه هر دویشان رو تلفظ میکنیم چون که مدغم هست، اما از سببی که در آنجا 2 تا حرف هست و هر دویشان مقلقله هستند، کمی قلقله رو قوی تر میکنیم. این گونه علمایی که 3 مرتبه رو ذکر کردن این گونه فهموندند. خب پس مرتبه دوم رو نظر میکنیم: محیط، کسب، بهیج، احد. خب دیدید که چطور بین حرفی که ساکنه باشد و حرفی که مشدده باشد فرق هست. مثلا در اینجا دال هست مشدده، در اینجا دالی ساکنه. پس من وقتی که میگویم وقتی که اینش رو تلفظ میکنم میگویم اشد، اینش رو وقتی که تلفظ میکنم میگویم احد. یعنی کمی این رو میکشم یا کمی این رو مستحکم تر میکنم. و درجه آخران درجه ضعیف هست وقتی که حرف ساکن قلقله در میان کلمه باشد. خب در اینجا میبینیم که در میان هست یا در میان جمله هست یا در میان کلمه میتواند باشد. خب پس در اینجا میبینیم که لینفق ذو، چون که باید در اینجا ادامه کرده شود. از این سبب چی میشود؟ یعنی از این سبب قلقله به درجه کمتر کرده میشود. خب در اینجا نظر کنید، من برای شما 2 مثال دیگر رو هم اضافه کردم. پس اینها رو نظر کردیم، اینها حرفایی هست که ساکنه می باشند، البته که در بین خود کلمه نیستند اما در بین جمله هستند. پس از این سبب هم چون که باید روان خوانده شود، از همین سبب هم در اینجا قلقله ضعیفتر می شود. اما در اینجا نظر کنید، اینجا روشن‌تر هست. من 2 مثال را آوردم که در آنها حرف قلقله در مابین خود کلمه هست. یقضی. اگر این قاف در آخر می آمد قلقله‌اش باید قوی تر می شد، اما چون که در مابین خود کلمه هست از این سبب کمزورتر هست، ضعیفتر هست. یطعم ولا تشطط
ولا تشطط فانصب. پس در این مثال ها باید مرتبه قلقله از همه کم شود. ادامه میدیم به صفت لین. در معنای لغوی اللین نرمی معنا دارد و از جهت اصطلاحی این به معنای تلفظ حرف از مخرج با آسانی و نرمی طبیعی که در آن حرف موجود است می باشد. از همین سبب از سبب معنای لغوی اللین بعضی وقت حتی حرفای مد را حروف المدی و اللین گفته می شود. از سببی که وقتی که حرفای مد شما آگاه هستید که الف ما قبل او فتحه و ما قبل او ضمه و یا ما قبل او کسره، این سه تا حرفای یعنی در این سه حالت ها حرفای مد نامیده می شوند و از سببی که آنها با حرکت های همجنسشان یعنی یک جایه می آیند، از این سبب خیلی با آسانی آنها چی می شوند؟ تلفظ می شوند. مثلا او، ای، خیلی با آسانی تلفظ می شوند و از همین سبب هست که بعضی وقت حرفای مد را هم حرفای حروف المد و لین گفته می شود. یعنی لین از سببی معنای لغویش. اما معنای اللین اصطلاحاً به این دو حرف اشاره می کند. واو وقتی که حرف پیشینش فتحه دارد گویا که او میگویم و یای ساکنه که وقتی که حرف پیشینش فتحه دارد گویا که ما ای میگویم. اینها هم چون که خیلی آسان هست طرز تلفظ آنها، اینها را اصطلاحاً حرفای لین گفته می شود. البته حرفای مد نیستن اما حرفای لین هست و از جهتی که آیا در اینجا یگام قانون اضافگی را آیا علاوه کرده می شود یا نه در اینجا یگام قانون اضافگی یا دشوار نیست، فقط باید دانست که اینها رو باید با آسودگی و با نرمی باید تلفظ کرده شود، با نرمی طبیعی که در همین حالت ها در همین حرف ها وجود دارد. خوف، قوم، البیت، قریش. خب این صفتی لین گفته می شوند و در اینجا دو حرف هست که دارای همین صفت هستند. ادامه می دهیم به صفتی الانحراف. الانحراف از جهت معنای لغوی مایل کردن، مایل شدن یا انحراف کردن هست. از جهت معنای اصطلاحی این به معنای مائل شده و خارج شدن صدای لم از دو پهلوی زبان هنگام تلفظ لم می باشد و مائل شده خارج شدن صدای را از بین زبان هنگام تکیه کردن زبان به مخرجش می باشد. یعنی که الکی شما فهمیدید که این صفت تنها در دو حرف زیرین موجود هست، لم و را. وقتی که ما ال میگوییم یعنی که مخرج لم را یا لم را تلفظ میکنیم چی می شود؟ چون که ما زبان طرف لسان خود را پیش زبان خود را به مخرج لم میچسبانیم میگذاریم، یعنی که گویا که به بیره های به ریشه های 8 دندان های بالا گویا که ما میرسانیم و یک جایه میکنیم. از این سبب هست که وقتی که صدای لم البته از حلق ما وقتی که بالا شده می آید، وقتی که تلفظ می شود در همونجا بسته می شود، در طرف لسان بسته از سببی که طرف لسان پیش زبان از سببی که بسته هست صدا از دو پهلو از دو طرف زبان خارج می شود. خب و خود زبان چقور نمی شود تا اینکه صدای لم رو خارج کند از مابینش، چی طوری که در حالت لم در حالتی تلفظ کردنی حرفی را می شود. پس یک بار تجربه کرده خودتون ال بگویید و ببینید که چطور باید ما حتی دهانم را هم کمک باز کنیم تا اینکه صدای حرف لم از دو پهلوی زبان خارج شوند و خودی مخرج طرف لسان به ریشه های 8 دندان های بالا یا اگر بخواهید همین خیلی طرف لسان به ریشه های بالای آنها مقابل آنها میچسبند. اما به مقابل این چی می شود و از همین سبب هست که ما این صفت رو از صفت انحراف میگوییم، چون که صدای همین لم صدای همین مخرج می شود به یک طرف مائل شده خارج می شود، راست خارج نمی شود. انحراف میکند یعنی به یک پهلو به یک طرف مائل شده خارج می شود، مایل می شود. خب و اکنون تا جایی که حرفی را می باشد برای آن که صدای حرفی را خارج شود از دهان این چیز یعنی واقع می شود. صدای را یعنی از همون تارهای آواز از پرده های آواز خارج شده بالا می آید و خودی مخرج را که می رسد. مخرج را کدامش هست؟ وقتی که طرف لسان پیش زبان و بیره های بالایی که مقابل آن طرف لسان هست وقتی که در آنجا می چسبد. من برای شما گفته بودم که بعضی ها دقیق تر می گویند که این 4 دندان های بالا می باشد. خب برای نون 6 دندان و برای لم 8 دندان.
یعنی بیره های همون دندان ها. وقتی که طرف اللسان پیش زبان به همون بیره های مقابل وقتی که میچسبد او وقتی که میگوییم تا اینکه صدای را خارج شود و در همونجا بسته نشود، البته این دارای صفتی توسط هم هست. از همین سبب گویا که زبان کمک چقر می شود و خودی صدای را از مابین از یک یعنی بازشوی یا یک از مابین زبان گویا که خارج می شود. من با طریق تصویر برایشون نشان می دهم. در اینجا نظر کنید هنگامی تلفظ کردن حرفی لام، چنانکه که من گفتم لام به مخرج طرف اللسان پیش زبان به همون مخرجش میچسبد، اما از سببی که در اینجا یگام جای نیست که صدا خارج شود، صدا چی میکند؟ انحراف میکند، مایل میشود به دو طرفی زبان و از دو طرفی زبان خارج میشود. خب و هنگامی تلفظ کردن حرفی را زبان کمک چی میشود؟ چقر میشود در این قسمتش. دو طرفش به مخرج میمانند، به مخرج میچسبند، اما مابین زبان کمی پایان می آید و از این سبب صدا میتواند که از مابین زبان خارج شود. ار. خب و در اینجا ال ادامه میدهیم به صفت تکریر که خیلی یعنی به همین صفت هم دخل دارد، به صفت انحراف. در معنای لغوی تکرار یا جنبش هست. تکریر یا تکرار، بعضی وقت کلمه تکرار هم می آید. معنای لغویش چیست؟ تکرار یا جنبش. و از جهت معنای اصطلاحی هنگام تلفظ زبان به طور سبک می لرزد، چون که آن چند مراتبه به سقف می زند. چون که به کم دهان چند مراتبه می زند، از این سبب چی می شود؟ یعنی می لرزد از سبب تنگ بودنی مخرجش. این قسمت خیلی مهم هست. برای چی؟ برای که در صفت الانحراف علاقه من برای شما اشاره کرده بودم که در اینجا چی می شود؟ صدا یعنی جایش خیلی کم هست. از کجا خارج شود؟ از دو طرفی زبان خارج البته نمی شود، چون که بعد به حرف لم مانند می شود. از سبب همین هست که زبان کمه، یعنی مابینش پایان می شود، اما باز هم دو طرفی همون طرف اللسان، دو طرفی پیش زبان به مخرج باز هم چسبیده میماند. خیلی یک یعنی بازشوی کوچک یا میده باز می شود و صدا از آنجا خارج می شود. و سبب تنگ بودنی همین مسافه یا همین جای، از سبب خیلی میده بودنی همین مخرج که از آن مخرج صدا خارج می شود، گویا که زبان کمک می لرزد و به خودی سقف دهان کمی چند مراتبه می زند و از همین سبب یک صفتی لرزش رو یا لرزیدن رو، جنبش رو ایجاد می کند. برای همین ما می گوییم ار. خب چون که همون صدای را اینقدر زیاد هست که بازشوی زبان ما یعنی کافی نیست برای پر صدا را خارج کردن. از این سبب است که زبان مجبور می شود که کمی بلرزد. وقتی که می لرزد این دو طرف هم گویا که پایان می شوند و صدا زیادتر خارج می شوند. این دو طرف گویا که می خواهند که به کام بچسبند، اما چون که صدا اینقدر به هجوم زیاد بیرون می شوند کمی می لرزد. چی طوری که مثلا اگر خیلی یک شمالی سخت باشد چی می شود؟ حتی شاید پرده های شما را یک طرف این طرف و اون طرف کند یا تریزه شما را بزند، از سببی که هوا خیلی زیاد هست، شمال خیلی زیاد هست، سخت هست و همان بازشوی یعنی تریزه شما یا همان هر جایی که باشد کافی نیست و از این سبب چیزها رو میلرزاند. این خیلی یعنی شما بفهمید این صفت در حرف را وجود دارد و در اینجا یک ایضاح برای تلفظ درستی تکریر ضرور هست که این تکرار رو کم کرده شود و از زیادتی دوری جسته شود. یعنی که باید شما حرف را را تکرار نکنید، چند بار را تکرار نکنید، را این گونه نشود یا نشود. دیدید که وقتی که من این گونه میگویم ر چند بار یعنی که من را تلفظ کردم، باید تنها ار شود، یعنی که تنها را بجنبد یا یک جنبش ایجاد شود، نه اینکه پره را تکرار شود چند مرتبه. این خیلی این یعنی فهمیدن این بعضی وقت برای ابتدا کننده سخت می شود، اما یعنی اصول رو فهمیدن یا اینکه قاعده رو فهمیدن این کافی نیست. باید شاگردی البته مخصوصا ابتدا کننده باید این رو چند بار بشنود، از قاری ها سوره ها رو مانده گوش کند و چندین بار تکرار کند و حتی در پیش آینه ایستاده زبان خود را، دهان خود را متوجه شده باید تمرین کنند.
میگذاریم به صفت بعدی که این صفت التفشی می باشد. معنای لغویش پهن شدن هست، اما از جهت اصطلاحاً وقتی که این حرف تلفظ می شود هوا در تمام دهان پهن می شود که آواز مخصوصی را ایجاد می کند. همین برای حرف شین باید چی شود؟ باید تمامی صدا در دهان پهن شود، چون که البته که مخرجی خود شین ما بین وسط و لسان هست، اما اگر ما فقط در مابین زبان این صدا را بگذاریم و یعنی تفشی نکنیم کافی نمی شود و این حرف درست تلفظ نمی شود. وقتی که ما اش میگوییم باید که همین صدا را در تمام دهان خود پهن کنیم و این را تفشی گفته می شود. اش. البته که در اینجا صفت همز هم کمک میکند به این درست تلفظ کردن این حرف، اما وقتی که همین صدای ش که پهن می شود در پوره دهان ما این را صفتی تفشی گفته می شود. و البته فراموش نکنید که وقتی که ما این حرف ها رو تلفظ میکنیم فقط با یک صفت تلفظ نمی کنیم، چون که اگر من این رو با یک صفت تلفظ کنم و 4 صفت دیگر رو اگر من یک طرف گذارم خودی حرف بعد درست تلفظ کرده نمی شود. از این سبب هست که در عین حال وقتی که من تلفظ میکنم یعنی این رو به یاد بگیرید که من در عین حال چندین صفت ها رو یعنی جاری کرده ایستادم، اما من کوشش میکنم که همان دقت شما رو و یعنی فهمیش شما رو و توجه شما رو به همون یک صفت بیارم که در اینجا وقتی که من اش میگویم چی می شود؟ همین صدای شین که پهن می شود در پوره دهان این رو تفشی گفته می شود. و آخران الاستطاله از جهت معنای لغوی دراز کردن را گفته می شود و از جهت معنای اصطلاحی وقتی که باد تلفظ می شود صدا در تمام پهلوی زبان طول کشیده می شود از ابتدا تا آخری مخرج آن تا آن که به مخرج لام می رسد. خب بعضی ها این لام رو در اینجا ذکر نمی کنن، اما برای فهمیش یعنی در اینجا من گذاشتم این صفت تنها در حرف ضاد موجود هست. چطوری که در این تصویرها میبینید وقتی که ما ضاد رو تلفظ میکنیم تمامی دو طرف زبان دو تا حرفه که میگوییم یعنی به مقابل این کام دهان چی میباشد؟ زبان میباشد و همون طرفی که من اشاره کرده ایستادم تمامی زبان گویا تمامی پهلوهای زبان پیش زبان و دو حرفه زبان وقتی که به همین بیره های بالایی وقتی که میرسد چی میشود؟ ما از اینجا چی میکنیم؟ ضاد رو تلفظ میکنیم، اما وقتی که زبان این خیلی بالا میشود البته با دیگر صفت هایش هم صفتی استعلا و یعنی اطباق باید که همین پیش زبان باید کمی پایان شود تا اینکه همین صدا یعنی خارج شود یا اینکه دراز کشد. اگر ما فقط بگوییم اب یعنی صدا دراز نمی شود و صفت استطاله به وجود نمی آید. پس ما باید در نقطه اول باید چی کنیم؟ تمامی دو طرف زبانی ما باید به همین کام ها به بیره های بالایی باید برسد. البته یعنی در اینجا اختلاف هم هست، یک طرفه میتوانید بکنید دو طرفه، اما فرض کنیم اگر شما دو طرفه بکنید هر دو حرفه زبانی خود را در کام بگذارید و در این قسمت باید چی شود؟ زبان تکیه کند و طرفی پیش رو فقط برسد و طرفی پیش رو وقتی که برسد باید کمی پیش رود زبان. پس ما میگوییم elbow اگر یعنی زبان باید در اینجا من چون که گفتم باید تکیه کند، صفت استعلا و اطلاق صفت استعلا هم باید در اینجا چی شود؟ تطبیق شود و آهسته آهسته چی می شود؟ صدا به اینجا می رسد و زبان کمی پیش می آید به مخرج لم تا اینکه صدا دراز کرده شود و در یک جا نماند، چون که این صدا اگر در یک جا بماند پورا این صدا رو بعد شنیده نمی شود و پورا یعنی صدا به وجود هم آمده نمی تواند. پس ما میگوییم elbow. من کمی کوشش کرده ایستادم که این رو آهسته کنم، اما حتی یعنی مشکل هست آهسته کردن، اما صدا گویا که از دو طرف زبان از خفاتر سر می شود، صدا از اینجا خارج می شود و زبان حرکت می کند کمی به پیش تا اینکه صدا کمی دراز کرده شود. از همین سبب هست که این صفت رو صفتی استطاله گفته می شود. elbow. خب امیدوارم که شما شنیده بتوانید. البته این رو هم باید شما شنوید، تمرین کنید و آهسته آهسته اگر یکم خطا داشته باشید
هر کسی که به شما اصلاح کند، استاد باشد یا اینکه خودتان درک کنید، همون خطاها را اصلاح کنید و کوشش کنید که این صفت را جاری کنید و همین یعنی با باد وقت بدهید و صدای همین را دراز کنید. و این چطور دراز کرده می شود؟ زبان اول این در اینجا بالا می باشد و وقتی که صدا به خود همین زبان می رسد، در اینجا که می رسد زبان کمی پیش می شود با مخرج لام و این گونه صدا را دراز کرده می شود. و اکنون در اینجا نظر کنید، این را من برای فایده شما در همینجا گذاشتم. البته زیادی شما شاید این کتاب را داشته باشید، اما اگر نداشته باشید این یک جدول خیلی مفید هست که همه حرف ها را در اینجا نوشته است و صفت های همه حرف ها را در اینجا گذاشته است. خب شیخ ایمن، پس میبینیم مثلا برای حرفی سین در اینجا میبینیم که سین محموسه هست، رخوه هست، مستفیله، منفتحه و در اینجا صفیر می باشد. دارای 5 صفت هست. مثلا را رو نظر کنید، مجهوره هست، یعنی از جهتی اگر به یاد داشته باشید از جهتی نفس، از جهتی نفس من گفته بودم که تارهای آواز چی می شود؟ به همدیگر نزدیک می شوند و صدا از همانجا بیرون می شود، یعنی با صدای سخت و بلند روشن. بینیه هست یا توسط، از جهتی یعنی از جهتی صدایی که ما به همان حرف می دهیم. باید که در اینجا برای وقت متوسط به همین حرفی را صدا داده شود. از جهتی یعنی غوص یا باریک خواندن این حرف مستفیله هست. از جهتی غوصتر یا اینکه غوصتر خوانده شود یا اینکه نخوانده شود منفتحه هست، یعنی که زیادتر غوص خوانده نمی شود، با صفت اطلاق خوانده نمی شود. و از جهتی انحراف این حرفی منحرفه هست، یعنی که انحراف در اینجا می شود، چون که صدا چطور مایل می شود، چطور مایل می کند از چقوری که در مابین زبان پیدا می شود از همان جا بیرون می شود و در اینجا صفت تکریر هم دارد، دارای 6 صفت هست. عموما حرف ها 5 صفت می داشته باشند، اما بعضی وقت می تواند که تو یعنی حدی اقلش 4 صفت داشته باشد و حدی اکثرش شون که می بینید در اینجا تو 6 صفت هم رفتنش یعنی ممکن هست. خب پس می توانید که شما چی کنید؟ بهتر می شود که همین جدول رو هر حرف رو نظر کنید و به خود یعنی یک بار یادرسی کنید که این صفت چی معنا دارد و همین حرف ها رو تمرین کنید و تلفظ کنید با همه این متوجه شده با همه همین صفت ها. مثلا با یعنی بعد تمرین کنید و این گونه یعنی پیش از همین حرف ها الف مفتوحه رو بگذارید و اب مثلا بگوید و یعنی چی کنید؟ دقت کنید که من همه این صفت ها رو به همین حرف میدهم. مثلا اگر شما اب بگوید یعنی صفت قلقله رو ندادید و صفت یعنی فقط شیده رو دادید. اگر اب بگوید یعنی این حرف رو شما مستفیله نخوندید، یعنی که شما مستعلیه خواندید، یعنی غوص خواندید. پس این گونه هر حرف رو شما تمرین کنید و متوجه شوید به همین صفت ها، چون که اگر شما داخل شوید مستقیما به قرائت قرآن و درباره هر حرف کوشش کنید که درباره هر حرف کوشش کنید که 5 تا 6 صفت رو فکر کنید، این خیلی دشوار می شود. برای همین فقط خودی حرف رو تمرین کنید و پیش از حرف رو ساکنه بکنید و پیش از حرف یا اینکه همزه مفتوحه یا همزه مکسوره یا همزه مضمومه رو بیارید. اب، اب، اوب، ات، ات، اوت، این گونه چی کنید؟ تمرین کنید. اس، اس، اوس. خوب این گونه حرف رو تمرین کنید. میگذاریم به مشق. سوال یکم این هست که صفت صفیر چی رو گفته می شود؟ بفرمایید کی میخواد این یکمش رو جواب بدهد؟ شنوندگان محترم و شاگردان عزیز، متاسفانه از همین جا به بعد درس ثبت نشده است. نخست میکروفونی من محکم شده بود، برای همین درس در همین جا به انتها میرسد. السلام علیکم.